پیغمبر اسلام فرمودن و انا من حسین. یعنی چه؟ پدر بزرگ میگه من از نوام هستم. بزرگان معنا کرده، یعنی اگر قصه عاشورا نبود، این تضحیه امام حسین علیه السلام، قیام امام حسین، این فجایعی که در عاشورا انجام شد نبود، بنی امیه همه چیز از بین برده بودن. امروز اسمی از پیغمبر اسلام نبود، مثل خیلی پیغمبرها که اسمی نمونده ازش. و انا من حسین. و همون پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله در وقتی که امام حسین صلوات الله علیه شاید 3-4 ساله بودن، 4-5 ساله بودن، فرمودن این حسین را میکشن ولا یجتهدن ائمة الکفر و اشیاء الضلاله